و یا شکست خوردیم مهم نیست. اصل اینه که ما به تکلیف خودمون عمل کرده باشیم. اگر امروز فرمانده ما از ما صبر و استقامت رو در صحنه‌های نبرد میخواد و تکلیف ما بر اینه که صبر و استقامت رو در صحنه نبرد داشته باشیم، و اگر امروز اسلام نیازمند به خون ما و نیازمند به پیروزی ما تا بر تمام جهان گسترده شود، بجنگیم برای اسلام نه برای جنگ. بجنگیم که این صفات رو به تمام مردم دنیا نشان دهیم. بجنگیم که مقاومت و دلیری رو اصل لاینفک وجود انسان مسلمان به جهانیان بنمایانیم. بجنگیم که خودمون رو به خداوند نشون بدهیم. فداکاری و پیمان و عهدی که با خداوند بستیم، به خداوند بگوییم که ای خدای بزرگ، ای که همه وجود ما از آن توست، ای که تمام کون و مکان و هستی از آن توست، ما میخواییم عبد تو باشیم. میخوایم در پیشگاه تو فقط ذلیل باشیم. ما نمیخوایم در مقابل دیگران ذلیل باشیم. اینجا مرکز مقاومت است.